سلام، به کانال آشپزی من خوش اومدین. بیاین که این تیرامیسوهای لقمه‌ای خوشمزه و جذاب و با همدیگه درست کنیم. واسه درست کردنشم اول 200 گرم لیدی فینگر رو میریزیم توی خردکن، آسیاب یا هر وسیله‌ای که داریم تا کامل پوچ بشه. بعد لیدی فینگرهای پوچ شده رو میریزیم توی کاسه و 2 شات اسپرسو بهش اضافه میکنیم. 200 گرم پنیر خامه‌ای یا پنیر ماسکارپونه با 1.5 تا 2 قاشق غذاخوری پودر قند. مقدار پودر قندم بسته به ذائقه خودتون میتونین یکم بیشتر هم بریزین، ولی همین 1.5 تا 2 قاشق غذاخوری براش کافیه. حالا همه موادمون رو هم میزنیم تا با هم دیگه خوب مخلوط بشن. بعدم یکم با دست ورز میدیم تا موادمون یه حالت خمیری مانند پیدا کنه. حالا از موادمون به اندازه یه دونه گردو برمیداریم و تو دستمون گرد میکنیم. همینجوری به همه موادمون شکل میدیم و توپک درست میکنیم. آخر سرم دونه دونه توپکامون رو توی پودر کاکائو میغلطونیم. اینم از توپک‌های تیرامیسو خوشمزه ما. فقط یادتون نره که حتما باید توی یخچال نگهداری بشن. امیدوارم که درستشون کنین و دوست داشته باشین. نوش جونتون.